رابطه بین دولت و مردم از موضوعات اساسی هست که در مباحث حاکمیتی در مورد اون بحث میشه. اینکه آیا دولت بدون واسطه میتونه با مردم مرتبط باشه؟ مردم چگونه با دولت میتونن مرتبط باشن؟ دو اندیشه رو ما میتونیم به بحث بذاریم. اندیشه اول اندیشه غربی و شرقی است که شهروندان رو به دو گروه تقسیم میکنن: شهروندان فرمانبر و شهروندان فرمانروا. فرمانروایان در قالب دولت و حاکمیت و شهروندان فرمانبر عامه مردم هستند. برای اینکه رابطه بین دولت مردان و شهروندان یا فرمانروایان و فرمانبرداران ایجاد بشه، دست به تشکیل احزاب، گروه‌های سیاسی و نهادهای مدنی زده میشه که اصطلاحاً به اونها حلقه‌های میانی گفته میشه. اما در نظام تفکر دینی که مبتنی بر امت واحده هست، بین دولت مردان و شهروندان یا فرمانبرداران و فرمانروایان فاصله‌ای وجود نداره. یعنی اینکه فرمانروایان هم جزو شهروندان محسوب میشن. وقتی که در این تفکر ما دقت بکنیم، نیازی به ایجاد واسطه‌هایی به نام حلقه‌های میانی معنی پیدا نمی‌کنه، چرا که فرمانروایان و حاکمان و دولت مردان جزو شهروندان محسوب میشن. در تفکر اسلامی هرچند همه آحاد امت اعم از فرمانروا و شهروندان در یک گروه طبقه بندی میشند، اما به معنی این نیست که جامعه برای حرکت خودش نیاز به پیشوا، نیاز به پیشران، نیاز به رهبر، نیاز به لیدر نداشته باشه. اما نگاه این هست که رهبر جامعه از میان شهروندان هست. نکته بعدی که در تفکرات دینی وجود داره اینه که حرکت شهروندان نیاز به پیشگامانی داره، کسانی که توان جریان سازی، توان حل مسائل، توان حرکت دادن تهدیدات به سمت فرصتها، کسانی که توان استفاده حداکثری از فرصتها رو داشته باشند. در تفکر اسلامی حلقه‌های میانی این پیشگامان و این پیشقراولان هستند که به عنوان عناصر ویژه در جلو مردم حرکت می‌کنند، پشت سر امام امت و جامعه رو به سمت خیر و صلاح حرکت میدن. اگر این تفکر دینی در جامعه ساری و جاری بشه، شهروندان نمیتونن به این اکتفا کنن که با انتخاب دولت صرفاً نظاره‌گر باشن و یا صرفاً مطالبه‌گر، بلکه همزمان مشارکت خواهند کرد در اعمال حاکمیت و مدیریت سرزمین. یعنی کلکم را و کلکم مسئولا رعیته یک رابطه متقابل بین مردم و مسئولین رو تعریف میکنه. تمام افرادی که در کشور مشغول خدمت هستند و همینطور ملت که اون هم الحمدلله مشغول خدمت به این جمهوری اسلامی هستند، ما همه مسئول هستیم. کلکم را و کلکم مسئول. نظام سیاسی اسلام بر مبنای امامت و امت در همین چارچوب قابل تحلیل هست. این عده با انگیزه و دارای قدرت جریانساز پیشرانهای اساسی حرکت هستند که در تبعیت از امام جامعه و پشت سر قانونهای مدون تعریف شده که مثلا در نظام جمهوری اسلامی ایران در قالب فعالیت‌های قوای سگانه تعریف شده، بقیه جامعه رو برای مشارکت حد اکثری در فرایندها و در فعالیت‌ها به حرکت وامی دارد. در خصوص این حلقه‌های میانی در بین امت اسلامی، در نهایت میشه گفت اینها گروه‌های پیشتاز جامعه هستند. افرادی که امکان توانمندسازی دارند، قابلیت جریانسازی دارند، کنشگری بیشتری دارند و چه در بعد ساختارسازی و چه در بعد محتواسازی افرادی پیشتازند، جلودارند و البته سازمان یافته هستند. اینها هستند که نقش حلقه‌های میانی رو بر عهده میگیرند و اگر دولتی به دنبال مردمی کردن حاکمیت هست
یکی از سازوکارهای مهم در اختیارش کارویژه‌های حلقه‌های میانی هست، گروهی که رویکردشون پیگیری مصالح عمومی و جلوگیری از مفاسد در جامعه هست. برای کسب اطلاعات دقیق‌تر خصوصا در مورد سیاست‌های دولت 13 برای مردمی کردن دولت ارجاع میدم علاقه‌مندان رو به ماهنامه گفتمانی راهبردی برداشت اول و مقاله حلقه‌های میانی پیشران حرکت عمومی جامعه.